هشدار داریم که بیاید صلح کنند. دروازه صلح به رویشان باز است. اگر صلح نکنند بعضی نیروهای جوانای کشور مردم ملکی همیشه با طرف خو بودن، نخواه داشتیم که ما این کشور رو ناامن کنند. ما همیشه با مردم نیروهای امنیتی خو هم سنگر هستیم. ما مجاهدین هستیم، در وقت مقابلش استاد شدیم، حالا هم در مقابلش استاد هستیم و نمیمونیمش که یک بلس پیش بیاد وطن ما و در خاک ما، حتما نابودش میکنیم. طالب نمیخواه، پاکستانی و هم جای باشه نمیخواه. امروز ما جمع شدیم به خاطر دفاع از جمهوریت، دفاع از آزادی بیان و دفاع از استقلال افغانستان. ما اگر طالب که ما صلح هم میخوایم ما صلح هم میکنیم، اگر جنگ میخوایم آماده جنگ هستیم، از سرزمین خود دفاع میکنیم.